سلام. من سینا ولی‌الله هستم، با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. ببخشید من یکم عجله دارم امروز، برای همین تون صحبت می‌کنم، بعد هر چه سریعتر برم به پروازم برسم. بله، این خبر خوب رو می‌خواستم همینجا بهتون بدم که طبق مذاکراتی که با مسئولین عزیز داشتیم از هفته آینده ان شاءالله برنامه رو میبریم رو آنتن شبکه 3. آره، من آخه تازه فهمیدم به کشورم و زادگاه مادریم ممنوع ورود نیستم. من اولا عرض میکنم هیچ ایرانی که خارج از کشور باشه، تبع ایران باشه، ممنوع الورود نیست. بله، ما اصلا در ایران چیزی به اسم ممنوع ورود نداریم. همه مشمول الدخولن، یعنی مشمول داخل شدن به کشور هستن بدون هیچ محدودیتی. فقط ممکنه حالا بعد از ورود ممنوع خروج و ممنوع کار و ممنوع تصویر و ممنوع صدا و در نهایت مثل مرحوم حبیب ممنوع زندگی بشن که البته ارزششو داره. این به نفعمونه. خب بیان اینجا سوالی ازشون میکنه، تحقیق ازشون میکنه و مسئلهشون روشن میشه، یقینا به نفعشون هستش. چه بسا از این وضعی که احیانا در خارج دارن بهتر باشه اینجا رسیدگی بشه. آره بابا، الان این محمود رضا خاوری مثلا نمیدونیم با چه وضعیت بد و با چه بدبختی و فلاکتی داره تو کانادا زندگی میکنه. کارتون خواب شده اصلا. مغز اگه تو کلش بود برمیگشت یه آپارتمان 25 متری نقلی میخرید، حالشو میبرد، به نفعش بود. کوفتش بشه. شماره 26 بلم. واو، خونه آقای خاوریه. واو واو فقط یه دونه واو. این سوسول بازیه، این خونه واو داره. آدم این کاخو با این عظمت میبینه باید سوت بلبلی بزنه واسش. چه جوری بود؟ نمیخواد انگشتات تو دهنت بکنی، شما همینجوری هم میتونی سوت بزنی. ای والله بابا، یاد گرفتی؟ قبلا فقط لاتولوت‌های محل که سر کوچه تصویر میچرخوندن و چش چرونی میکردن بلد بودن از این سوتا بزنن. حالا نمیدونیم الان لاتولوتا مسئول شدن یا مسئولا لاتولوت. هر چی که هست، من به خاطر دیدن این بلبل خوش صدام که شده همین امشب بعد از برنامه برمیگردم. مواردی هستش که اگر بیان قطعاً به نفعشونه، حتی اگر پروندهشون رسیدگی بشه، حتی اگر منجر به محکومیتشون بشه، حتی اگه حبس ابد بخورن، حتی اگه اعدام بشن که اصلا خیلی بیشتر به نفعشونه. بازم میارزه. به هر بلایی سرتون بیارم به نظر من هر جوری حساب میکنم میارزه. خداییش من اصلا دلم رسیدگی خواست، هم به خودم هم به پروندم. اینجا تو خارج متاسفانه اصلا کسی به کسی رسیدگی نمیکنه. آدم افسرده میشه از این حجم رسیدگی نکردن و بی‌توجهی. ایرانیان خارج از کشور تکیه از جان ما هستن که از ما دورن. ای جون به جانت هانی. فقط امیدوارم با تیکه های جان دیگه مثل تیکه های نون و برنج روی سفره رفتار نکنی، همینجوری فرت این اسب بتکونیم اون رو زمین به امون خدا. ما تیکه جانتی، ما باید عین عزیزانت رفتار کنی با همون. ایرانیان در هر نقطه از دنیا باشن بدانن که ایران جایگاه اصلی اونهاست. بچه‌های اینا عزیزان این کشورن. اینا باید بدونن هر پولی در آوردن بهترین جای این پول سرمایه‌گذاری تو ایرانه. آنچه از پول، ایرانیان خارج از کشور سریع انقلابی ایران، مردم احساس سرمایه‌گذاری کنن. کیسه دوختی برامون؟ تیکه های جان و عزیزانی همه کشک بود؟ همه شعار؟ من از اولش هم میدونستم اینا ما رو فقط واسه یه چیز میخوان، واسه واسه پول. شما مسئولین همتون این همین. حالا این همه پول واسه چی هست اصلا؟ 1 میلیون مسکن باید هر سال ساخته بشه. امکان ساختش هست، بله. ما زمین کم نداریم که. بله، زمین کم ندارم، فقط یه وقت زمین برای قبر کم نیاد.
بعدش هم از اول بگو میخوایم خونه بسازیم، دست و بالمون خالیه دیگه. اینقدر قربون صدقه رفتن و چرب زبونی نداره که. فقط شما میخوای سالی 1 میلیون مسکن بسازی، اجازه تو از بزرگتر گرفتی یا نه؟ هماهنگی باهاش؟ بنا نیست دولت 1 میلیون مسکن بسازه، دولت 1 دونه مسکن هم نباید بسازه. ای بابا آنگوزمان زدی وسط وعده‌های انتخاباتی طرف که. حالا اون یه چیزی گفت رای بیار، تو چرا جدی گرفتی اصلا؟ تو کلش آف کلنز هم نمیشه 1 میلیون خونه رو 1 سال ساخت. بعدش هم بذار اول ایشون صنعت خودروسازی رو یکم سر و سامون بده، بعدش میاد سراغ مسکن. ما باید کالای ایرانی رو کیفیتشو بالا ببریم، قابل رقابتش کنیم. باید خودرو ما قابل رقابت بشه، کیفیت پیدا کنه. قابل رقابت آقا؟ همین الانش هم همه محصولات سایپا و ایران خودرو در رأس همگی پراید قابل رقابتن. البته رقابت با سیانور و ویروس و تابوت. حالا شما تازه اومدی در جریان نیستین، ما چند سال پیش خودروی خورشیدی هم ساختیم. خورشید و باد دست به دست هم دادن تا امروز از اسپیکو رونمایی بشه. این خودرو برای نخستین بار در کشوری که توسط خانم طولابی عضو هیئت علمی دانشگاه آزاد اسلامی واحد خرم‌آباد و 2 تن از دانشجویانشون تولید شده. خورشید رو نمیدونم ولی باد مطمئنم نقش خیلی مهمی داشته تو این اختراع. باد معده البته. خداییش که با آدم حرف میزنه این خودرو. فکر کنم واسه همینم اسمشو گذاشتن اسپیکو. هرچند اسپیگو میتونه اسم مناسب‌تری باشه. پنل خورشیدی به صورت منعطف هم در واقع جلوی خودرو قرار گرفته به تعداد در واقع مناسب و همینطور عقب در واقع خودرو توربین بادی مکانیابی شده و جاش در واقع به صورت بهینه در این مکان در واقع قرار گرفته که یه برق در واقع 3 فاز رو میتونه تولید بکنه. محل بهینه اون فرفره رو دیدین؟ فقط ذهن خلاق یک همچین خانم مهندسی میتونه فرفره رو بذاره اون بالا که باد بهش بخوره بچرخه. وگرنه هر کسی دیگه ای ممکن بود یه جای غیر بهینه رو انتخاب بکنه، مثلا بذارش راننده. ولی واقعا نمیشه. منکر زیبایی های این محصول شد. خیلی قشنگه. به عنوان کاردستی کلاس 4 دبستان البته. یکی از مزیت‌های این خودرو اینه که از انرژی خورشیدی و همچنین انرژی بادی استفاده میکنه و اگه به تولید انبوه برسه میتونه در کاهش 100% آلودگی هوا مؤثر باشه. جان مادرتون به ریخت ماشین. اصلا تصور کنید این ماشین در تولید انبوه. بالا این ماشین با این ریختش تولید انبوه رو نمیدونم ولی 100% تولید انبوه شده. اونم چه انبوهی. با این ماشین هم معضلات آلودگی هوا 100% حل میشه، هم مشکل دور کردن جوونا. دیگه نیازی هم به محدودیت تردد شبانه و جریمه اینا نداریم. چون ماشینش خورشیدی دیگه کسی شب نمیتونه بیاد بیرون. البته چه بهتر، هر چی مردم کمتر بیان بیرون، کار واسه شهردار جدید راحت تره. و بالاخره بعد از مدت‌ها جنجال و رایزنی بر سر مدارک تحصیلی مرتبط و نداشتن سابقه اجرایی، شهردار جدید تهران انتخاب شد. علیرضا زاکانی که با رأی شورای شهر 19مین شهردار تهران بعد از انقلاب اسلامی شده، متولد اسفند 1342 در شهر ری و بعد از انقلاب به عنوان بسیج و سپاه پاسداران عضو اونها شد. بابا مدرک مرتبط دیگه چه صیغه‌ایه؟ مگه میخواد چیکار کنه؟ دیگه خفن ترین کارش اینه که زنشو تو همون بکشه. یه بالش میخواد و یه هفتیر دیگه که اینا رو همشون دارن. دیگه مدرک مرتبط نمیخواد. وقتی میشه با 6م ابتدایی رئیس جمهور کل مملکت شد، با مدرک غیر مرتبط نمیشه شهردار یه شهر همون کشور شد. حتما یه اشتباهی شده دیگه. در بحث مدارک مرتبط یه مشکلی وجود داره که هم در مجلس هم در دولت داریم پیگیری میکنیم، اشتباهی شده. میخوام بگم که این مدرک مرتبطه. مدرک ایشون یعنی بله، یعنی ایشون پزشک هسته‌ایه. دیدین مرتبطه؟ بله. پزشکی هسته‌ای با مدیریت مرتبطه. ببین اولا طرف از یه طرف پزشک محسوب میشه و این خیلی خوبه. اگه یهو موقع صحبت کردن توی همون تیری چیزی بخوره بزنش، میتونه قضیه رو سریع مدیریت کنه و از مرگ نجاتش بده. از طرف دیگه هسته‌ای هم هست، میتونه تمام مشکلات شهری رو به خوبی و با سرعت حواله بده هسته‌هاش. با موضوع سلامت سر و کار داره و طبیعیه که یکی از نیازهای جامعه ما موضوع سلامته. بله، اصلا موضوع سلامت که اصلا سرلوحه مسئولان و مقامات خیلی مهمه برای شهر و شهردار شدن، به خصوص سلامت روانی. شهردار قبلی ثبات روانی نداشت، زنشو کشت. این یکی فقط یکم اختلال 2 قطبی و مشکل چند شخصیتی داره، برای همینم حرفاش ثبات نداره.
اصلا اینا موضوعیت نداره. من بهترین جای کشور یعنی مرکز پژوهش‌های مجلس هستم، دارم روکری میکنم. خیلی بده که هر کسی هر کجا دوست داشته به جای دیگه بره. بله خیلی بده. البته این مال قبل انتخابات بود که قرصاشو نخورده بود. الان قرصاشو خورده قشنگ برگشته به تنظیمات کارخونه. مثل بقیه بعد از انتخابات هی چنگ زد این ور اون ور یه پستی چیزی بگیره تا بتونه از طرف مردم کشور با مشت بزنه تو دهن آمریکا. همینطور که در تصویر می‌بینید دست عقب بسیار تماشایی به صورت بازیکن آمریکا. این ضربه‌ایه که از تمام مردم کشورمون داره به صورت آمریکا میخوره. ممنون. منم از طرف تمام مردم کشورمون تو حلقوم تو که دیگه از طرف اونا زر اضافه نزنید. و کل فلسفه برگزاری مسابقات المپیک صلح و دوستی بین کشورهای مختلفه رو با جفنگ زیر سوال نبری. استرالیایی‌ها خشنن. اینو میشه گفت حالا از کانگوروها یاد گرفتن دیگه. خود کانگوروها یه ژن بوکسوری دارن تو خودشون همچینی. حالا استرالیایی‌ها هم همون ژن رو گرفتن و بچه‌های سرزمین کانگورو. حالا باز خدا رو شکر بچه‌های سرزمین کانگورو ژن کانگورو رو گرفتن و مثل ایشون ژن الاغ رو نگرفتن. چون الاغ مثل کانگورو که نیست که شعور داشته باشه، هم نفهمه، هم جفتک میزنه، هم ارعر کنان میپره وسط حرف دیگران. همه مردم عزیز کشورم تبریک میکنم به مردم عزیز. خیلی ممنونم از سجاد گنجوی عزیز. تمام مردم عزیز کشورمو شاد کرد. خیلی ممنونم، حتما ما شاد شدیم. آره خیلی خوشحال شدم. اینم نمونه دیگه ای از همون ژن الاغ بود که در آزمایشگاه صدا و سیما تولید و تزریق میشه و خیلی خطرناکه. خیلی. ولی سجادم کارش غلط بود دیگه. مدالو دیگه برای چی به مردم خوزستان تقدیم کردی؟ مرد حسابی تو باید مدالتو به عنوان شیرینی تقدیم می‌کردی به معاون محترم رئیس جمهور که به تازگی منصوب شدن. من فکر میکنم ظرف 2-3 ماه در جمهوری اسلامی این عزت میتونه حاکم بشه که مثل سوپرمارکتی مردم هر نوع واکسنی میخوان برن بگیرن. بله واکسن نگو، نقل و نبات. الان توی هر خونه‌ای بریم در یخچال مردم رو باز کنیم میبینی طبقه اول میوه و گوشت و مرغ، طبقه دوم سرم قندی نمکی، توی فریزر هم که تا سقف واکسن فایزر و مدرنا. یعنی مثل فایزر میخوان، یعنی امارنی میخوان، مدرنا میخوان، ما داریم بهشون بدیم، نمیدونم استرازنکا میخوان میتونیم بدیم، سابیونیت میخوان میتونه، هر چی که میخوان ما این ظرفیت وجود داره. اصلا سوپرمارکت چیه؟ تا 2-3 ماه دیگه دستفروشای توی مترو هم واکسن میارن. واده واکسن برکت بدن. $3 مغازه فقط 3,500 اصلا اجازه بدین یک گزارش تصویری از خط تولید واکسن‌های داخلی براتون پخش کنیم تا پشمای کرونا و شما با هم بریزه. اینجا خط تولید واکسن کوویران برکت هستش که در فاز اول در حال تولید و قراره تا طی چند روز آینده فاز دوم که تجهیزات اون نصب شده به بهره برداری برسه. اون دیگ و قابلمه نبود؟ اونجا خط تولید واکسن یا دارن سمنوی نظری هم میپزن؟ نه جدی میپرسم، چون محیط بیشتر از اینکه شبیه آزمایشگاه باشه به آشپزخونه حلیم و کبابی میخوره. شما نگاه کن خوده؟ نه جان نمکی، اینجا شبیه حلیم پزینی؟ اصلا اینا خودشون با این وضع منبع تولید کرونان. این چی؟ آها تازه فهمیدم الان دادن چی. واکسن ما داره به جای ویروس مرده از ویروس زنده و تر و تازه و فرش از زیر بغل در اومده استفاده میکنه که شما بعد از تزریق در واقع به جای کرونای خفیف یه دونه کلفتشو بگیری. حالا یه عده میمیرن ولی خب یه سری هم زنده میمونن و پاتن تولید میکنن دیگه. جهش تولید یعنی همین. این چرا با کتونی اینجا وایساده سر دیگ؟ اصلا چرا نصفشون دمپایی پلاستیکی دارن نصفشون کفش کتونی؟ اومدن پیاده روی مگه؟ به خدا پروسه تولید سوسیس بندری فریکسیف و همبرگر کریم سگ‌پز خیلی بهداشتی تره. اصلا اینا اگه مقنعه پوشیدن دیگه به جای اون تور رو مقنعه یه جفت دستکش می‌کردین دستشون که با انگشت دماغی واکسن برچسب گذاری نکنن. ولی همین که لیبل واکسن خودشون حالت برچسبی دارن و با توف نمیچسبوننش، این نشون میده که ما مشت محکمی تو دهن و تخم آمریکا و اروپا زدیم. البته فکر نکنیم فقط برکت سگ‌پز اینجوریه ها. توی خط تولید فایزر و مدرنا هم همین وضعه. If there's any accidental exposure, let's say from an ill-timed sneeze, the entire batch must be thrown out. All 8 million doses. That's why everyone wears layers of protection, and they even disinfect their gloved hands.
اوه بمب هسته‌ای مگه داری تولید میکنی؟ یه واکسنه دیگه. ما خودمون 70-80 مدلشو داریم. چین با اون عظمتش 2 تا واکسن تولید کرده، ولی ما روزی 2 تا تولید میکنیم. ما تازه یه نوع بستنی هم اخیراً اختراع کردیم، ناتوانی جنسی رو هم رفع میکنه. یعنی یکی دیگه هم بخورتش، طرف با دیدنش تبدیل به چوب بستنی کوچیک‌تر، البته تبدیل به چوب بستنی کوچیک‌تر. فیلم بیشتر از این که تبلیغ بستنی باشه تبلیغ ویاگرا هستن. حق دارن این عزیزان صابون به دست تحریکشن خدایی. اینا تحمل دیدن پستون گاو کارتونی رو هم ندارن دیگه، چه برسه به بستنی گاز زدن یه خانوم. بیا شیرتو بخور، بیا دیگه، بیا. اتل متل توتوله، گاو اینا اینجوره، نه شیر داره نه پستون، بستنی قیفی بستون، چون که میشن شهوتی بخور یه جای خلوتی، هاچین و واچین یه پا تو بر چین. چین یا روسیه کدومش؟ اینو دوست داشتم ببینم. این حرکت ببین اصلا این من اگه این حرکت شروع نمیشه شو. این سلام عرض شد. اصلا بچه‌ها ریتمشو بر اساس این میگیرن. تو فکر کردی اینا چجوری این آهنگا رو میزنن؟ ریتمای منه. آره. قشنگ. ریتمش این مال سمفونی 9 بتهوون بود. خوب سخت. خب چه خبر شدی جان؟ سلامتی. همه چی رو برات نمی کراواتم چقدر خوشگله؟ خیلی خوشگله. این سوزن دوزی کار دسته؟ بله. مال کجاست؟ مال بلوچستان. بله. بسیار عالی. چه هنرهایی در واقعا زیباست. واقعا لطف کردن این رو هم هدیه دادن به بنده و خیلی خوشگله. من که خودم خیلی حال میکنم باشه. دستتون درد نکنه. مبارک باشه. خواهش میکنم. یه جوری نگاه میکنی که انگار من یه چیزایی دارم دیگه الان نقشه کشیدم که کربات این مهم مگه اینکه مامان کمربند بخوای کمربند، دستمال سر دیگه برات بگم، شال، همه جور استفادهش میکنم. چقدر زیبا، چقدر خوب. شما اینو به من بده، من خودم بلدم چجوری استفاده کنم. خب برو توی اینستاگرامشون یه چیزی که زنونه است رو سفارش بده دیگه. کربات من بدبخت گلو میخوای وا کنی ببندی دور کمرت که اینو میخوام آخه. اینو الان تو هست شبیهشو داره، شبیهش هست. برای منم لطفا. به تو نمیاد. باشه بعداً صحبت. میخوای اصلا اول چیز میزو ببینیم. آره چیز میزو ببینیم بعد دیگه راجع به این مسائل با هم بحث میکنیم. خب؟ بله لطفا. غلط بکنم من دیگه بیام بگم چیزی دیگه. همراه ما باشید. ای بابا چرا هیچ چیز تحریک آمیزی به طورم نمیخوره؟ چند وقته دچار ناتوانی تحریکی شده. یافتم. چی یافتی؟ سوژه تحریک. ببینم. اوف چه بستنی میخوره. وا این چه حرفیه؟ خجالت بکش. باید الان عصبانی شی؟ پاشو بریم تجمع. برو بابا تو حموم رفتی که این حرفو میزنی. آره خب حق داری. بذار منم برم یه دست دوش بگیرم و بیام اونور. از شما بعید خواهر. پس منتظر چی هستی؟ بیا میخوایم از دیوار کارخانه مگنوم بریم بالا کارگراشو گروگان بگیریم. باشه بذاریم پرچم ایالت آلاسکا رو آتیش بزنه. آلاسکا؟ آره دیگه بستنیاش معروفه. بستنی آلاسکا نشنیده؟ آفرین. پس داریم میای تو راه چند تا یخمکم بگیر که بندازیم زمین لگدشون کنیم. باشه. در پی تجمع خودجوش مردمی در اعتراض به هنجار شکنی یک تبلیغ بستنی، نمایندگان مجلس طرح صیانت از حقوق بستنی خوران را تصویب کردند. آقا
بستنی خارجی داری؟ نه پسرم، ممنوع شده. چرا؟ به جاش بستنی جایگزین داخلی تولید کردن. چه بستنی؟ بستنی سالار. خب همونو بدین. وطنم ای شکوه پا بر جا، چیز نیست چیز میزا، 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 چیز میزا. منصور رو چه کردن بچه هفته گذشته؟ من شرمنده شدم منصور جان، واقعا عذر میخوام. ما فقط خواستیم تولدتو تبریک بگیم، باور کن. یعنی به هر حال یک بهانه‌ای بود که بتونیم به یادی از شما و آهنگای زیباتون بکنیم، ولی خب اینجوری شد نتیجهش. واقعا عذر میخوام. میشه ببینیم نتیجه رو؟ ببینیم. دیوونه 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 شو دیوونه، خیلی آهنگ قدیمیه. دیوونه دیوونه من بگو دیوونه، دیوونه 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 شو دیوونه، دیوونه غم نداره هیچ چیزی کم نداره، حرفش و عقلش یکیه، دیوونه شو کی به کیه، دیوونه غم نداره هیچ چیزی کم نداره، دیگه نمیده. دیوونه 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 شو دیوونه، بیا بریم به دریا، دیوونه شو کی به کیه، دیوونه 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 شو دیوونه، گلتون گم. نه این مال این نبود، مال این نبود. دیوونه غم نداره هیچ چیزی کم نداره، حرفش و قلبان با یکیه، دیوونه شد کی به کیه، دیوونه دیوونه دیوونتم دیوونه، دیوونه های دیوونه. دیوونه غم نداره هیچ چیزی کم نداره، حرفش و قلبش یکیه، دیوونه شو کی به کیه، دیوونه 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 شو دیوونه. خیلی اصلا فوق‌العاده بود. اینو به نظرم این بخش اصلا به جای استعدادا پخش کنیم. بله موافقم. موافقی؟ به نظر حالا میشه مسابقه این هفته رو شما مسابقه این هفته رو من اعلام کنم. خب من نمیدونم شادی چه آهنگی رو انتخاب کرده واسهتون. چون فرقی هم نمی‌کنه. چون هر چی که واسه تو من مطمئنم یه توپ داره قلقلیه رو بذاره، باز شما درست امکان نداره که اصلا. آره. برای همین دوربینای موبایل، اینستاگرام، استوریش رو به تلویزیون. 3 2 1. چه عاشقونه دارم بهونه، دلکت کجا مونده توی زلفونم، دلکت میناله که پریشونم. ببخشید آره من بچه‌ها بلد نبودم. عذرخواهی داره میکنه از منصور. آره منصور جون. نه فوش نده. منم واقعا عذرخواهی کنم. شادی هم داره فوش میده. سلام. باش. الو. قطع کرد. جان. بله با ما باشید. استعداد داریم دیگه. بله استعداد داریم، خدا شکر خیلی استعداد هم داریم و هر هفته بهتر و بهتر میشن. خیلی ممنون ازتون. اسمتون رو بدین دیگه، هر جزئیاتی که دوست دارین اونجا نوشته بشه بدین که بعدا نگین چرا اینو نوشتین. ما همشو نمی‌نویسیم ولی خب حالا هر چی که بگین، یعنی ما چیزایی که مهمه آره هم اسمتون رو دیگه بگین دیگه، حداقل قربونتون برم. حالا اینا رو ببینیم تا بعد بهتون بگم کجا بفرستین بقیه. Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. یا بریم اونجا که شبا
سر ستاره ها، یا بریم اونجا که شباش روی تو باشه تو هواش، باد که میاد رد شه بره بریز سر ستاره ها. وقتی که میای قشنگترین پیرهن تو تنت کن، تاج سر بری تو سرت کن، چشماتو مست کن همه جا رو بشکن، الا دل ساده عاشق من. دوست دارم هنوز عشق منی، میدونم منو از یاد میبری، بهونه نفس کشیدنم تویی، دوست دارم تو قلب من فقط تویی. حالا شما دوست دارم هنوز عشق منی، میدونم منو از یاد میبری، بهونه نفس کشیدنم تویی، دوست دارم تو قلب من فقط تویی، دوست دارم. خوبه که اینا رو تو بعد از اون مسابقه میذاری. آره. یعنی آدم خورد میشه، خموده میشه، میره مثلا این میاد بیرون دوباره بعد از دیدن این استعداد. واقعا با اون قبلیه که نه شما اصلا صحبتشون قدر خودتون هم میدونید استعدادهای عزیز. بعد از اون مسابقه واقعا ممنون ازتون. بازم بفرستین کلیپاتون رو به سوژه‌یاب در تلگرام و کلیپ‌های غیر از خوانندگی هم میتونید بفرستید. رقص، نقاشی کردن، خطاطی، همه هنرها واقعا، دستی، جیب‌بری، اینا اصلا چون میگن جیب‌بری و اینا هم هنر بوده قبل. ولی خب ولی اینا رو فیلم نگیرید چون بعدا واسهتون دردسر میشه. کارتون رو بکنید. این مزاحمات برای همدیگه ایجاد نکنید. شادی خانم نوبت مهمون برنامه است. مهمون این هفته هم دعوت کردم یه جوری که ببینم میتونه منو از دستتون نجات بده یا نه. یعنی نجات که چه عرض کنم. جان؟ ببینیم اول شما از این آزمایش‌هایی که ایشون قراره برای شما انجام بدن میتونید حرف زدین باشون؟ بله، من گفتم که شما یه آزمایش‌های انجام، یه آزمایش کوچولو، حالا نمیگیم چه آزمایشی، بعدا میبینیم تو مصاحبه. بذار من ببینم اینجا چیزی دارم که نداریم. پس بله مهمون رو معرفی کنیم لطفاً. دکتر شیرین امانی آذری. خانم دکتر خوش اومدید. خیلی متشکرم. خانم دکتر صدا کنیم یا شیرین جان صدا کنیم؟ شیرین. خیلی باش. ممنون، مرسی. خانم دکتر شیرین یا شیرین خالی؟ شیرین خالی. افتخاریه سینا جان. شادی شما. برم. مرسی خیلی لطف کردین اومدین. خیلی محبت کردین اومدین. خیلی متشکرم. خب ببینید مشکل ما اینجا بود که شادی، من و شادی خب مشکلات زیادی رو در طول این مدت که با هم کار کردیم داریم. گفتم به هر حال یه مشاوره، یه راهنمایی اگر بشه به شادی بکنید که ما بتونیم. جان شیرین جان شما اول یک تست روانشناسی بکنید سینا جان، ببینیم ما اصلا از نظر سلامت روانی در چه مرحله‌ای هستن. که در حد و اندازه میتونید دراز بکشی اونجا که ایشون شما اون مبل مخصوص چیز دیگه روش دراز میکشه. دراز بکشه شما. خب بگو به نظر این خوب میشه یا نه؟ شما ادامه بدید. من اتفاقا بگم که شراکت شما بی‌نظیره. من یعنی واقعا هر کلیپی که نگاه کردم، این پارتنرشیپی که شما دارین، این شراکتی که دارین، این صحنه روی صحنه، این ازدواجی که دارین روی صحنه، یعنی اصلا بی‌نظیره. It's wonderful. ازدواج کردیم ما با هم؟ روی صحنه. من بیچاره چه گناهی کردم؟ چند تا زن داری تو؟ من گفته بودی نداری زن. خب شیرین جان، دکتر شیرین چه خبر؟ قربان شما، مرسی. به شادی جون میگفتم بعد از این مدتی که واقعا توی کوویدی کار به این سنگینی بود، امروز برای من واقعا خیلی لذت بخشه. یک تریت، یک
خوشگذرونیه واقعا هدیه‌ای اینجا، واقعا بودن چرا؟ اینجا. چیکار کردی این مدت که این مدت تو ایام کرونا که فکر کنم خیلی گرفت. خیلی زیاد. کلا که توی شرق لندن کار میکنم برای این کارپوریشن بود کمز، سو برای جوانایی که کلا مشکل دارن سوپروایز میکنم تراپیستایی که اونجا کار میکنن. کارمون خیلی خیلی زیاد شد برای اینکه خیلی از این جوونا خب نمیتونستن از پدر مادر، یا اگه کتک میخوردن دومستیک وایلنس بود، یا اگه از خانوادهشون آزار میدیدن نمیتونستن که تلفنی مطرح کنن و تلفنی حتی جایی داشته باشن، سپیسی داشته باشن که بتونن صحبت کنن. چون همه با هم توی خونه زندگی میکردن، فضا کم بود و خیلی مشکل بود. کارمونم کلا فیس تو فیس خیلی بهتره، یعنی انجام دادنش خیلی راحت تره. یعنی این سیستم جدید که الان خب باب شده، الان خیلی از روانشناسا و مشاورا به صورت آنلاین این کارو انجام میدن. آنلاین انجام میدن، تلفنی انجام میدن. شما حضوری ترجیح میدید؟ حضوری به خاطر اینکه خیلی چیزا رو وقتی که شما آنلاین انجام میدین از بین میره. مثلا زومی که شما دارین این کار انجام میدین ممکنه که اینترنت یه دفعه وسطش قطع بشه. 50 دقیقه فرصت دارین، این وقتی که قطع میشه دوباره برگشتن به اون یه مدتی رو از دست خب من یه سوال دیگه دارم. شما بودی 50 دقیقه است. معمولا هم خب این دوره های مشاوره این زمانش 50 دقیقه است. اگه احیانا طرف داره مثلا صحبت میکنه رسید یه دفعه به یکی از مشکلاتش و تازه داغ دلش تازه شد و بله چجوری اونو ادامه میدین؟ بله اون یه چیزی هستش که دقیقاً همه این کسانی که هر دفعه کار میکنیم این مشکل ممکنه برخورد بکنیم، مخصوصا وقتی که با victims of war and torture کار میکردم، کسانی که جنگ و شکنجه. خیلی ممکن بود که وقتی که میرفتن تو اون فازی که میخواستن توضیح بدن و واقعا مشکل بود، یعنی 6 ماه شاید کار میکردیم تا میرسیدیم به اونی که اون جایی که بتونن توضیح بدن و وقتی که به اون 50 دقیقه میرسید باید زمان قطع میکنین، 10 دقیقه فرصت دارین تا اون شخص که پیش شما هست بره و شخص بعدی بیاد. به خاطر اینکه اون شخص هم که پیش شما هست خب چون توی اون سازمان کار میکنیم همه میدونن که ایشون شکنجه شده و بایستی بتونن ترک بکنن اون ساختمون رو تا وقتی که نفر بعدی بیاد. هیچ کدوم نباید همدیگر رو ببینن. نباید از همدیگر رو ببینن. نباید همدیگر رو ببینن. به هیچ عنوان. خب یعنی خیلی کارو سخت‌تر می‌کنه. خیلی. خب شیرین از مناطق جنگ زده یه مقدار برگردیم همینجا در حال حاضر. تو این 2 سال همه دنیا درگیر کرونا و این پاندمی بود که هممون کادر درمانی و یکی از کارهای مهمی که تو می‌کنی با کادر درمانیه. کاری که میکنیم تراپی آفر کردیم به کسانی که فرانت لاین کار میکنن، نرس‌ها و دکترایی که توی فرانت لاین هستن و من فکر میکنم که خیلی درسته که خیلی راجبش شنیدیم، اما در حقیقت تا وقتی خودم هم باشون کار نمیکردم نمیدونستم که چقدر موقعیت نامناسبی داشتن و صداشون هیچ جا شنیده نشد. مثلا خانم نرسی که میامد میرفت توی همون بدون ماسک، یعنی اولش که واقعا خیلی فسیلیتی نبود، ولی بعدش هم که شد خیلی هاشون که توی اون بیچارگی واقعا مردمانی که پدرشون یا مادرشون توی ICU بودن باید به اونها دلداری میدادن، همونجا که کارشون تموم میشد بعد میرفتن خونه بچه‌شون رو درس میدادن، هوم اسکول میکردن. خیلی هاشون مادر 80 ساله داشتن که بایستی مواظبت میکردن، مراقبت میکردن و ما پنجشنبه ها including myself از جمله خودم وای میستادم ساعت 8 دست میزدم براشون تا اینکه به ما گفتن حقوقشون رو دارن میبرن بالا و حقوقشون 1%. 1% هیچی نبود. اجازه بدیم برای کادر درمانی حالا هم اینجا هم کشور خودمون تشویق کنیم تمام زحماتی که در طول این مدت کشیدن و هیچ جوره هم جبران نمیشه، یعنی با تشویق و افزایش حقوق 1% و داخل کشور ما که اصلا با شرایط سخت‌تر هیچ جوره جبران نمیشه، ولی امیدواریم که همیشه سلامت و تندرست باشن. شما 50 دقیقه داریم، ما اینجا کمتر از 50 دقیقه، برای همین یه ساعت میریم به اتاق فرمان. مرسی. برمیگردیم میایم، من بالاخره بعد تکلیف شادی رو امروز روشن کنم. شادی جون دکتر رو بردیم برای این کار.
مرسی. شما نویسنده هم هستی؟ من راستش دوست دارم بنویسم. همیشه هم تو کارم نوشتم. هر موقع هر کاری که پیشنهاد شده یا گفتن میتونی بنویسی نوشتم. آرتیکل های زیادی داشتم. فقط آرتیکل؟ شما این کتابو برای مثال این کتاب دوربین کو اینا این کتاب شما هست یا نه؟ بله. روزی روزگاری در تهران. در تهران. یعنی خاطراتته؟ خاطراتم هست اما داستانای مامان بزرگم. این کتابو برای ما امضا کن بذار همینجا ما بذاریم توی کتابخونه نداریم کتابخونه اون بره. مرسی. کتاب دومم با در حقیقت کتاب اول توی امروز اتفاقا ایجنتم ازش پرسیدم که در چه حدی رفتیم جلو چیکار داریم میکنیم. بابا کتاب دومم این کتاب اول داستان‌های مادر بزرگته؟ مادر بزرگم هست. مادر بزرگم مثل هر مادر بزرگ دیگه توی بچگیمون داستان میگفت. بعد دوست داشتم که این داستانا رو براش نگه دارم چون دیگه مامانم هم نبود که برای مثلا دخترم بگه. برای همین دیگه نوشتم. بعد دیگه کتاب دومم هم راستش شروع کردم. کتاب دوم راجع به چیه؟ کتاب دومم راجع به سوئده. راجع به کشور سوئده یا داستان‌های مادر بزرگای سوئد؟ نه. یک دونه داستان سوئدی توش هست. توی اون کتاب جدیده. تو سوئد بزرگ شدی؟ بله سوئد بزرگ شدم. چجوری رفتی؟ داستان مهاجرتتون؟ مهاجرتمون این بودش که راستش یکی از کازینای مامانم اونجا زندگی می‌کردن. بعد بابام هم یک علاقه خاصی به اون قسمت کشور سوئد داشت. حالا نمیدونم به خاطر آبا بود نمیدونم. همون آبا. بعد دیگه خلاصه چیز شدش که نه حتما به نظر خیلی کشور سوسیالیست و خیلی کشور چیزی میاد و راضی هم بودیم. یعنی هیچ مشکلی نبود به غیر از اینکه اون اوایلش دقیقاً کتاب مال اوایلی که رسیدیم و این شوک بزرگ. اون داستان دوم هم راجع به زندگی خودتون وقتی میرسین به سوئد. دقیقاً. بعد اون شوکایی که آدم میشه دیگه یعنی توی این مملکتی که اصلا نه زبانشو میدونه سرما مثلا هست تا ماه می برف اومده میدونین بعد یه مقدار چه میدونم یه چیزایی که بچه‌ها شاید برای خودشون. چند تا بچه این توی خانواده شما؟ من هستم و برادرم. بله. و برادر چیکار میکنه؟ برادرم سوئد زندگی میکنه. در حقیقت داره یه جوری میره به طرف اسپانیا منتها خانم سوئدیه. 2 تا بچه داره، یه پسر داره، یه دختر داره. پدرم هم سوئد زندگی میکنه. هر دو تا تو فرارین از اون آب و هوا پس. بعد حسابی شادی جون حسابی یعنی هنوز البته میگن که مثل اینکه آب و هواش بهتر شده. آب و هوای همه جا به خاطر گرمایش زمین بهتر شده. ولی خب سوئد آخه یه مشکل دیگه‌ای هم داره شب نمیشه. بله. اونجا شب نمیشه. مثلا من و شادی یه دفعه رفته بودیم برای گاد تالنت تا ساعت 11 شب ما داشتیم میگم همه شب نمیشه ما بریم بخوابیم. کجاش بودین؟ یوتیوبر بودین؟ استکهلم بودیم. تازه استکهلم دقیقاً. شمالش که بریم که دیگه اصلا دقیقاً. برای همین دیگه یه ذره راجع به این چیزاست. یه ذره داستانای مامان بزرگم کلاً میدونین دیگه اینا یه مقدار اون موقع تعریف میکردن که ما یه چیزایی یاد بگیریم راجع به زندگی یاد بگیریم. برای همین گفتم می‌نویسمشون دیگه. خب حالا خونده دخترت کتاب تو یا نه؟ شوهرم خونده. دخترم نخونده. دخترت نخونده. خیلی آخرش دردناکه. یه مقدار فکر میکنم صبر بکنیم تا بعداً یواش یواش بخونه. شدم داستاناشو بعداً بخونه اما خودت نخونده این داستانا رو براش؟ چرا؟ خوباشو خوندی؟ امیدوار کننده ها دوست داره. خیلی دوست داره. داستانا رو خیلی به چی علاقه داره اصلا؟ دوست داره مثل مادرش؟ مایا خیلی ساینتیفیک مایند داره. خیلی سوال میکنه، خیلی کنجکاوه. مثلا دیروز سوالایی که میکرد من اینجوری بودم که وای من چجوری بگم من اینو دیگه نمیتونم دیگه داره آبرو میره. مثلا میگفتش که چه میدونم این مثلا میگو شنیدی که مغزش توی قلبش توی سرشه. من گفتم که نه مادر نشنیدم و اینا. بعد گفتش که آها این مگسا رو میبینی فکر میکنی اعضای کوچیک از هر اعضایی که ما داریم کوچیکش تو بدنش اینجوری مثلا سوالا این شکلی میکنه. اون مگس فقط اسم مگس میشه. مگس دیگه تحقیق و بررسی راجع به مگس لازم نبوده بکنی. خب شوهرت ولی خونده همسرت. از همسرت نگفتی اصلا؟ همسرم آره پیام که واقعا he's a blessing. یعنی یک چیز خاصیه. واقعا خاصه. خیلی پشتبانی میکنه. امروز هم خیلی دوست داشت بیاد. کاش اومده بود. متاسفانه کارش چیه؟ دندان پزشکه. خب
بگو بیاد چرا نیاوردیش؟ گفتیم به خاطر به خاطر کرونا تعداد کم نگه داریم. حالا شما چون دیدید دندون پزشک دیگه تعداد دعوتش کنید. خب کتابو خونده و حمایتت هم کرده برای خیلی. اون اصلا رضایت گفت بفرست برای پابلشینگ. گفت شیرین بفرست و آخرش هم یه اشکی ریخت. حالا بگم و نگم. آره اشک ریخته. اهل ورزش هم هستی؟ من بله یوگا به صورت حرفه‌ای مثلا در حد شادی یا نه در حد من مثلا من آویزونم معمولا از سخت. نه حالا به خاطر برنامه شادی اصلا با دست میاد سر کار رو دست. ولی خب نه من در اون حد نه اما پوزهای مختلف انجام میدم. دوست دارم. آره بازی ساده برای ایشون. آره بازی ساده خیلی ساده حسین جان. پرسپولیسی هستی یا استقلالی؟ او مای گاد پرسپولیسی شدیداً به خاطر پدرم. پدر پرسپولیسیه؟ یعنی اصلا شدیداً برنده است. سینا یعنی یه جوری که مثلا دعا کن امروز پرسپولیس نمیدونم بازی داره، نمیدونم اگه ببرن اینقدر بهشون میرسه، نمیدونم اصلا نمیدونی خودشو یعنی آره بخشی از تیم میدونه. بخشی از تیم مثل سینا. پس بریم ببینیم که با مهمون پرسپولیسی این هفته چه اتفاقاتی در تهران قراره بیفته. بازی بسیار ساده. این یک بازی روانشناسانه است. جدی میگی؟ و یه تست روانشناسی چرا من نگرفتی آخه؟ اوکی چشم میکنم. بگو الان من چشاتو ببند سینا جان. چشاتو ببند. شما چشتو ببند. اولین چیزی که به ذهنت میاد چیه؟ گوجه فرنگی. او مای گاد. یعنی چی؟ یعنی سلامت روان. فود اورینتیتد. شکموه. خب یکی دیگه یکی دیگه بذار ببینم. اولین رنگی که به نظرت میاد. اولین رنگ سبز تیره. اوکی. بعدم بهت میگم. آره شاید مواظب خود باش. آره مرسی. خیلی ممنون. تموم شد؟ متشکرم. خب من چرا نفهمیدم؟ کافی بودین؟ گوجه فرنگی سبز تیره. درسته. اینجا فعلا بچسبیم به رنگایی که الان در بازیمون. من به خاطر اینکه شما پرسپولیسی هستی یه لیوان قرمز رو گذاشتم در انتهای یک دسته لیوان استقلالی و شما باید در سریع‌ترین زمان ممکن یکی اینا رو ببرید لیوان قرمز بیاد بالا. هر کی زودتر لیوان قرمزش این بالا باشه برنده است و بازنده باید برقصه. همچنین واسه خودش قانون گذاشت. سبز تیره رو فهمیدم الان. دیدی آره. سبز تیره. بریم. حاضرید بچه‌ها؟ وایسا عزیزم. نگفتم چقدر وقت داریم؟ نه وقتی هر کی زودتر دیگه. هر کی زودتر. 3 2 1 برو شیرین. وای. آفرین. نه چرا اینقدر سریع؟ دکتر منو دارین تشویق میکنین دیگه بچه. آره مهمونو آفرین شیرین جان. بذار 3-4 تاشو من قایم بردارم قایم کنم. باریکلا زیاد بود. دو میشه. باریکلا. آفرین. این همه تقلبم نتونستم سینا جان. او مای گاد. حالا خدا رو شکر خود پرسپولیس هنرنمایی کنم دیگه. ببین الان برده. الان دیگه ببین جو زده هم که میشه دیگه. اون سبز تیره جو زدگی نشد. آره سبز تیره در واقع. خب عالی پرفکت. نه دقیقاً. اما پرسپولیس برنده شد. او نو من اصلا بلدی بخونی اصلا؟ نه هیچی؟ نه. بذار اول به افتخار شما با دست بزنید. آره دقیقاً. چون بچه تشویق نیاز داره. خواهش نمیخونی پس؟ نمیتونم. خیلی بلد نیستم ببخشید. باشه. خواستمت گرم. اما میتونم یه ذره نه هیچی. هیچی گفتم. دمت گرم و ممنون متشکرم. تو فقط باشه.
نه این اسم آهنگ بود. اسم نه آهنگ نه نه بود؟ نه برای این نه. آها. نه این که مگه من برای چی آخه باید همچه حرفی بزنم؟ کجا بود؟ این اسم آهنگ بود که بچه‌ها تنظیم کردن. آهنگسازش هم آقای داهی بود ها؟ آقای مسعود داهی. بسیار عالی بود. بسیار زیباییه. مثل اینکه مبتلا به کرونا هم شدم، امیدوارم که هر چه زودتر از بستر بیماری بلند شن و باز هم کارهای زیباشون رو ما بشنویم و اجرا کنیم. ممنون از ساختمان. اجرای بچه‌ها رو ببینیم. تو چی داری که واسه این همه دیوونم، واسه این شدیدن به تو مدیونم. تو فقط باش که من قدر تو میدونم، نفسام هوای اطرافت باور کن. میدونم سخته ولی با دل من سر کن، میدونم سخته ولی با دل من سر کن. همه دنیا رو تو چشم تو دیدم، از همه بریدم که تو باشی. لب تو وا کن تا نفس بگیرم، میمیرم ازم اگه جداشی. همه دنیا رو تو چشم تو دیدم، از همه بریدم که تو باشی. لب تو وا کن تا نفس بگیرم، میمیرم ازم اگه جداشی. چشمات میده خوشبختی به من که دیوونتم همیشه. توی شراب 100 سالم، پیش تو خوش حالم، هیچکی واسه من که تو نمیشه. موهای تو بارونم میریزه روی گونم، با تو همه چی چه دل فریبه. عشق با تو میشناسم، با تو پر احساسم، عاشق نشدن با تو عجیبه. همه دنیا رو تو چشم تو دیدم، از همه بریدم که تو باشی. لب تو وا کن تا نفس بگیرم، میمیرم ازم اگه جداشی. همه دنیا رو تو چشم تو دیدم، از همه بریدم که تو باشی. لب تو وا کن تا نفس بگیرم، میمیرم ازم اگه جداشی. کار بسیار زیبایی بود. خیلی قشنگ. ممنون از امید سلامتی برای هنرمند خوب کشورمون. برنده رو زحمتشو بکش شما. بله، برنده خوشبخت این هفته نحوه دریافت جایزه رو به صورت دایرکت مسیج خدمتتون اعلام خواهند کرد. اگه برنامه رو به صورت آنلاین می‌خواید تماشا بکنید، یوتیوب، فیسبوک، اینستاگرام، توییتر، تلگرام MBC پرژیا در خدمت شماست. اینم کانال یوتیوب بنده است با ویدیوهای غیر اخلاقی. سابسکرایب بفرمایید. کانال تلگرام بنده با صحبت‌های غیر اخلاقی، میتونید این رو هم دنبال بکنید. یکی از دوستان من یادم پرسیده بود، گفته بود اون کتاب هری پاتر رو که قبلا آدیو بوک کرده بودیم با رامبد جوان رو کجا میشه پیدا کرد؟ تو همین کانال تلگرام هست، سرچ کنید هری پاتر میاد دیگه. تا حالا اخلاقی بود یعنی برنامه. خیلی خوب، پس شب همگی رو لطفاً بله خواهش میکنم، تمنا میکنم. آها نه جایزه بچه‌ها، عکس مربوط به مهمون این هفته رو جان هر کی دوست دارید زیرش نظر بدید، ویدیوهای دیگر رو نه. این عکسی که امشب میذاریم این پیج بنده، اینم پیج شادی خانم، این زیر نظر بدیم تا هفته بعد ببینیم کی. آره دیگه. شب بخیر.